سلام به شما دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به این ویدیو خوش اومدین. امروز اومدیم به غرب تهران و محله گیشا و میخوام اینجا رو بهتون معرفی کنم. با من همراه باشین و اگه سوالی داشتین تو قسمت کامنت ها از من بپرسین. محله گیشا توی شمال غربی تهران و منطقه 2 قرار داره. خیابون اصلی گیشا یعنی همین جایی که الان هستیم حدود 1.5 کیلومتر طول داره و بزرگراه جلال آل احمد رو مستقیم به بزرگراه حکیم وصل میکنه. این خیابون طراحی جالبی داره به طوری که 41 خیابون فرعی داره که به صورت زوج و فرد طراحی شدن و به همین دلیل جزء اولین محله های مدرن تهران محسوب میشه. در مورد تاریخچه این محله هم باید بدونید که اینجا در اوایل دهه 40 شمسی میدون تیر ارتش بوده و خبری از این همه ساختمون و خیابون نبوده. تو همین زمان 2 نفر به نامهای شاپوریان و کیخسرو این منطقه رو برای کارکنان شرکت راه آهن از ارتش خریداری میکنن. بعد از اون زمین ها رو به قطعه‌های 300 متری تقسیم میکنن و میفروشن. اسم محله هم در ابتدا از ترکیب اسم این 2 نفر یعنی کیشا برگرفته شده بود. بعد از انقلاب ایران هم به کوی نصر تغییر نام پیدا کرد، اما هنوز اکثریت مردم اینجا رو به گیشا میشناسن. محله گیشا جزء اولین مناطقی بود که در دهه 50 به سیستم فاضلاب شهری، خطوط گاز و تصفیه خانه آب مجهز شد. از جذابیت‌های دیگه این محله باید به برج میلاد، بلندترین برج خاورمیانه، بوستان گفتگو و پاساژ نصر اشاره کنم که باعث شده محبوبیت محله بین افراد بیشتر بشه. پاساژ نصر هم یکی از معروفترین و قدیمی‌ترین مراکز خرید تهرانه که حدود 600 متر طول داره. این پاساژ 2 طبقه داره و فروشگاه‌های مختلفی مثل پوشاک، لوازم آرایشی، موبایل و طلا و جواهرات رو تو خودش جا داده. قسمتی از جلوی پاساژ هم تعدادی فست فودی قرار داره که مردم محله بعد از خرید و گشت و گذار اونجا غذا میخورن. اگه بخوام یه جمع‌بندی داشته باشم باید بگم که محله گیشا برای من خیلی حس و حال خوبی داره. توی اکثر ساعات شبانه روزم شلوغ و پر رفت و آمده. دلیلش هم امکانات زیادیه که اینجا برای ساکنینش داره. دوستان امیدوارم که از توضیحات لذت برده باشین و خوشحال میشم اگه نظرتون رو در مورد این ویدیو برام بنویسید. اگه هنوز عضو کانال نشدین دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا ویدیوهای بعدی منو از دست ندید. من روزهای آینده به بازار تهران میرم و حال هوای اونجا رو باهاتون به اشتراک میذارم. تا آخر ویدیو همراه من باشید و امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت ببرید.
دسته بندی باشه